یه قهوه و 4 مدل متنوع نوشیدنی کافی شاپی و جالبتر از همه این که قهوه سازم نمیخواد. با اکوکوک همراه باشید. 2 قاشق غذاخوری نسکافه، 2 قاشق غذاخوری شکر، 2 قاشق غذاخوری آب. با همزن برقی به قدری هم بزنید تا اینجوری فرم بگیره. با همزن دستی هم میشه اما مدت طولانی تری باید هم بزنید. قهوه دالگونا به همین سادگی آماده شد. حالا بریم باهاش چند مدل جذاب نوشیدنی درست کنیم. برای مدل اول داخل لیوان چند تکه یخ بریزید، 1 قاشق چایخوری شکر در صورت دلخواه و شیر. در آخر چند قاشق قهوه دالگونا بریزید و کمی هم بزنید. مدل دوم چند قطعه یخ، آب سرد و چند قاشق دالگونا. کمی هم بزنید. مدل سوم 1 قاشق چایخوری شکر، چند قاشق دالگونا، شیر گرم. مخلوط کنید. مجدداً چند قاشق دالگونا، کمی هم بزنید. مدل 4 دیواره لیوان رو با سس شکلاتی طرح بندازید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. چند قطعه یخ، 1 قاشق چایخوری شکر، شیر سرد، چند قاشق دالگونا، سس شکلاتی، کمی هم بزنید. دالگونا رو داخل ظرف دردار تا 4 روز توی یخچال میتونید نگهداری کنید. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.